سلام عزیزم، به یک ولاگ دیگه با کتی خیلی خوش اومد. این ویدئویی که الان دارین میبینین و من مجبورم این اول بذارم. کلا باید با کلاس شروع کنم تا مخاطب من رو دنبال کنه و وارد ویدئو بشه. حالا بزن بریم. صبح اول آماده میشم، هنوز چشمامو باز نکرده، صورت رو نشسته، لگو میپوشم میزنم تو باشگاه. امروز که دارین میبینین روز پای. بچه این حرکتی که دارم به شما نشون میدم جز خفن ترین حرکاتیه که میتونی برای باسنتون انجام بدی. اگه دوست داری بزن، دوست نداری بزنی، کسی که ضرر میکنه خودتی. چون دارم این وایس اوور رو یه تیکه میگیرم، دوست ندارم وسطش قطع کنم، به همون خاطر باید پشت سر هم تون تون اینا رو براتون توضیح بدم. خلاصه این حرکت رو من توی 4 تا ست 10 تایی میزنم در حدی که احساس پارگی داشته باشم. اینجا یکم حس خفن بودن بهم دست داده بود، نمیدونم چرا، ولی دوست داشتم با شما به اشتراکش بذارم. بعد میریم سراغ حرکت بعدی که برای داخل رونه. اگه این حرکت رو درست بزنی داخل رونت جر میخوره. باید حواست باشه که به همون نسبتی که به بقیه عضلاتت اهمیت میدی داخل رونم جدی بگی. با حرکت کیک بک که همتون آشنایی دارین و میدونین که برای ساخت گلوت خداست، پس ازش غافل نشید. حرکت بعدی که دارم براتون میزنم و حقیقت خودم هم بلد نبودم. یه مربی که از دبی اومده اینجا به هم گفتش که خیلی خداست که توی حالت 90 درجه این اسکوات رو تا وقتی که به سوزش افتادی بزن. چند وقت دارم امتحانش میکنم، حالا اگه دیدم خیلی خفنه توی ویدیوهای آینده بیشتر ازش میذارم. اگه دیدین حذف شد بدون حرکت چرتی بود. این اسکوات هم پایه ثابت روزهای پایین تنه منه، ولی بهتون پیشنهاد میکنم که با وزنه سبک شروع کنیم، بعد سنگین کنیم، به خاطر اینکه اگه خیلی سنگین بزنین خوار مادر کمرتون رو صاف میکنین. سبک شروع کنین، وقت اوکی شدین وزنتون رو سنگین کنین. دیگه نره زنان رفتم خونه و 6 هفته سفیده تخم مرغ زدم توی رگ و لباس ها رو پوشیدم و اومدم تو آینه یه دور دیگه فخرم و به شما فروختم که متوجه بشین من دارم صبح تا شب ورزش میکنم. بعدش دیگه کوله رو انداختم روی دوشم و رفتم به سمت کافی شاپ که بشینم و کارمو انجام بدم. این خیابون رو گفتم براتون فیلم بگیرم به خاطر که احساس میکنم خیلی در حق آنتالیا اشحاف شده. خیلی خوشگله اما هیچکی در موردش صحبت نمیکنه. اون بر پر کافی شاپای خوشگله، این برم که دریا رو میبینید. رسیدم به پاتوق همیشگی و کیف و میف و باز کردم و شروع به کار کردم. اینجا هم دوربین رو کاشتم برای شما که یک ویدئوی انگیزشی برام بگیره که روش بیام براتون صحبت کنم. از صبح تا شب پاره میشم، همش در حال تلاشم، آدما نمیتونن تلاش کردن منو ببینن اما من برای زندگی میشنگم و از این چرت و پرتا. ولی نه، خدایی 3-4 ساعت بدون وقفه کار کردم که خیلی بهم حال داد. وقتی که کارامو تموم میکنم اصلا عجیب غریب یه حس خوبی دارم نسبت به اون روز. بچه گفتم اینجا رو براتون فیلم بگیرم، کافشاپیه که من میام بیشترم کار میکنم. بعد همین پشت شیرینی و اینا آماده میکنن جلو چشم همه. این چقدر تمیزه. اینجا هم میشینن کار میکنن، حتی الان خلوت، ولی این تیکه خیلی بوبولی. در ادامه چون داشتم از گشنگی میمردم پریدم یه سوشی زدم بر بدن و رفتم خونه. واقعا من دارم آماده میشم، امشب باز یک برنامه دور همی هستش و دیگه شما میدونید که من دور همی هم میام اینجا با شما آماده میشم، به خاطر اینکه بچه من فقط تو دور همی اینقدر به خودم میمالم. یعنی واقعا در حالت معمولی، امروز اتفاقا یه عکس گرفته بودم داشتم نشون میدادم به بچه‌های اینستاگرام. ببین در حالت معمولی این بذار میبینین یک ضد آفتابه که من صبح میزنم با یک کوچولو تینت و از خونه خارج میشم و همونه، هیچ چیز دیگه به این داستان اضافه نمیشه تا شب. برای همون زمانی که مثلا میخوام برم مهمونی و اینا دعوت هم احساس میکنم که چون خیلی میتونم گوگلی تر باشم، میتونم خیلی خوشگل تر باشم، دوست دارم که بیام برای شما اینجا یک کوچولو حرف بزنم. حالا چیزایی هم که الان دارم میزنم یکی یکی بهتون میگم که راضیم یا نه. چون اینجا این که دیگه یاد بگیریم از هم دیگه یه چیزی. منم که میدونین اینفلوئنسر میکاپ و اینجور داستانا نیستم. هر چی که الان میبینی من دارم استفاده میکنم واقعا تا تجربیات خودم به دستش آوردم، هیچ کسی هیچ کمکی نکرد. یعنی انقدر گرفتم آزمون خطا کردم که به دستش آوردم. الان بچه ها کانسیلر مک زدم، اگه دوست دارین شمارهشو بدونین که چند زدم. NC20. قبل این بچه من از کانسیلر تارت استفاده میکردم. تارت رو دوست ندارم دیگه، هم نمیخرم الانم اینجا واسه
انهاش. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه یه سری چیزا وقتی میخری احساس میکنی که الکی شلوغش کردن و اونقدر به خفنی و اون داستانا نبوده. مثلا تارتو من هر کیو میدیدم، یعنی هر کدوم از این بلاگر آرایشو میدیدم بلا استثنا داشت در مورد خفن بودن تارتو بد میکرد. آقا بعد من رفتم تارتو گرفتم، میزنی خیلی کاور معمولی، بعد قیمت بالا. هر روز میری تو سفورا میبینی این تارت یه قیمت جدید داره. اصلا سفورا جدیدن منو داره خیلی نروس میکنه نسبت به این موضوع. حالا اینجا اینجوریه، نمیدونم بقیه جاها این حالت هست یا نه، ولی اصلا محصولات آرایشی خیلی عجیب غریب داره گرون میشه. مثلا برای یه روج باید بری خود تومن پول بدی. ببین یه روج بذار بولد که مال بنفیته 1000 لیر، به عبارتی 2 میلیون، نزدیک 2 میلیون تومن. آیا ارزش داره که آدم مثلا یه پول بده، اینقدر پول بده؟ حالا من الان نخریدم، اینو زمانی که من گرفتم مثلا 500 لیر بود، ولی قیمتش یه جوری دو برابر شد که این سری رفتم مثلا اینجوری بودم که Are you fucking kidding me؟ این چه قیمتایی جدیدن اومده تو سفورا؟ و من یکی دیگه پول آقا به سفورا نمیدم. میخوام بریم مگی یارو خسیسه، میخوام بریم مگی یارو بخیله. اصلا منطق نداره آدم بخواد یه چیزی که میخوای روی پوستت بزنی. ببین این چیزی که روی مساحت زیادی از پوستت میخوای بزنی خیلی مهمه، خب؟ ولی به نظرم مثلا سایه آدم میتونه از هر مارکی یه خوبش باشه. یا مثلا چه میدونم خط چشم آدم مهم نیستش که دیور باشه. تو میتونی هر خط چشمی که مثلا خفنه، نمیریزه، نمیدونم راحتی باهاش که بکشی میتونی داشته باشی. از این حالتی که الان همه با این سفورا فلان و اینو من دوست ندارم. الان چند وقت اصلا سفورا خرید نکردم، خدا رو شکر سرکارم به سفورا نیفتاده. اینو این کانسیلر رو از مک خریدم، به شدت از کانسیلرش راضیم، پوشندگیش خیلی خوبه. ولی یه چیزی که بهتون میگم، تو حالا کلیپ قبلی بهتون گفتم که برای زیر چشمتون حتما حتما باید یه پودر بیک استفاده کنین. در مورد یه پودر بیک هم که حالا الان میزنم بهتون نشون میدم، در مورد یه پودر بیک هم بهتون گفتم که بچه ها من این پودر بیک رو خریدم و خیلی راضیم ازش. بود برای کرم پودر، اگه میپرسین چی زدم بچه ها، کرم پودرم این شارلوت است که عجیب غریب ازش راضیم. قیمتش زیاده، همین الان بهتون میگم قیمتش به نسبت مثلا حتی ندیگه نمیشه گفت خیلی زیاده، به نسبت مثلا کرم پودرای اسم و رسم دار قیمتش تو همون مایه های. ولی خب شارلوت هم که میدونیم که تو لاین سفورا نیست، خودش معمولا استورای جدا داره. اینجا بازم جای دیگه شاید سفورا باشه، ولی اینجا استوراش جداست. و چیز خوبی که داره و خیلی خیلی ازش راضیم اینه که کاورش مات نیست، خب، ولی کاور عرق و براقی هم نیست. کاورش یه حالت پوست فرشه، نمیدونم اصلا چه جوری باید بهتون توضیح بدم، ولی زمانی که میزنی یه حس کدری و حس کرم پودر سنگین نداری، با اینکه کاورش خیلی زیاده یه حس مثلا سبکی و یه حالت مثلا با کلاسی اینجور تو را داری. برای همون این شارلوت خیلی راضیم. اما زیرش خیلی زنه. اون کسی که میخواست من بفروشه گفت مهمه که پرایمرش رو بزنی. این پرایمرش هم مال خودشه، SPF 50 داره. اگه میخواییم بدونین از این دوتا خیلی راضیم. چیزایی که راضیم خیلی سخت میشه که عوض کنم. مثلا این سری رفتم کرم پودر هدا بیوتی، مثلا تو فیس، اینا همه تو آف بود تو سفورا برای سال نو، ولی اگه میشکست خودم هیچ وقت نمیبخشیدم، ولی نخریدم دیگه. میگم بابا راضیم، مثلا چه کاریه که آدم از یه چیزی که راضیه بیاد هی بره عوضش کنه. خب بچه ها الان دارم پودر فیکسر میزنم، اینو بهتون توی ویدیوهای قبل نشون دادم، گفتم که چقدر خفنه، از برند اسنس. خب اینو ولی باید بدونین که ببین اینجوری باید حالت کوبه‌ای. اینا که میگم من همه رو بچه ها تو تیک تاک میبینم و من خودم اصلا سری واقعا به آرایش اینجور داستان ندارم. گفتن که آقا اینو اینجوری کوبه‌ای میزنین به نقاط برجسته صورتتون، خط تی صورتتون، که خیلی خیلی مهمه دوستان. آقا به خدا به قدری، حالا اینجا الان لبامو اینجوری خیلی در آخر فینیشینگش مطمئنم که خوب میشه، ولی به قدری خوب خوابیده که باورتون نمیشه. خب عزیزم میریم به سراغ، دوست داریم براتون اینجوری کنم، میریم به سراغ سایه. اسمارم یادم نمیاد، انقدر اینو باز نکردم استفاده نکردم، الان بهتون نشون میدم. این چقدر نوعه، برچسبش هنوز روشه، چقدر آینه تاره، برچسب آینهشو هنوز نکردم، فاج. اینو بچه ها یه رنگ کرم نود این پشت پلک میزنم، ما در حد این که یکم اینجا رو مثلا
جدا کنم از بقیه صورت. یه تیک تاکره بود، از این میکاپ کار حرفه‌ای بود. بعد میگفتش که من همیشه زمانی که میخوام خط چشم بکشم، این بغل چشمم و اینجا رو یه دونه از این چسبا میزنه. آقا واستا، آقا من این بغل چشمم کرمی که گرفتم حساسیت داده، کرم شب دور چشم استیلادر، یه حساسیت عجیب غریبی داده، خشکه میزنه، اصلا خوب نمیشه. من اول فکر کردم که بد شده، بعد هی تون تون اونو میزدم که از بین بره. اصلا خریدم که اصلا برای دور چشمم اینا اصلا صفا پیدا کنه، خوب بشونه. بعد یه بار زدم دیدم این دور چشمم خشکه زد، گفتم وای مثلا چقدر اینجا خشک بوده که من اینو زدم، این الان مثلا اینقدر هنوز خشکه، بس باید ادامه بدم. هی ادامه میدادم هی اینجا خرابتر میشه، هی ادامه میدادم هی اینجا بدتر میشه. خلاصه دیگه رفتم دکتر و اینا، دکتر گفت نزن عزیز من، نزن واستا استیلادر. اینو اگه دیدی نخ، این پول تو چاه ریختنه. شاید برای من اینجوریه، مثلا خیلی میان میگن نه ما خیلی راضی، ولی آقا نخیر، خدا که نخیر، این چه آشغالی بود. بغل چش اصلا اینجا چشم نابود شده. خلاصه که داشتم میگفتم اون دختره میگه من با اینکه انقدر حرفه‌ایم ولی همیشه این گوشه چشممو یه چسب میزنم، چون که تو هر کار بکنی نمیتونی خط تمیز در بیاری. خب من از اونجایی که بچه‌ها من واقعا حوصله میکاپ ندارم، آقا من یه چیز به شما بگم، من الان دارم تلاش میکنم که این آرایش ماب که جدیدم مود شده رو، ماب وایفا، آرایش اونا رو انجام بدم. خب بعد میگن که تو این آرایش اصلا مهم نیستش که تو خط و اینا همه رعایت کنی، مثلا همه چی اینجوری تمیز صاف و اینا، ولی آخه باید طرفی مثلا اینجوری بکشی که کثافت کاریه، بد نیست. ولی نمیدونم شاید تموم بشه خوب بشه، من این کار نکردم، این مدلی که بخوام اینقدر کثافت کاری پشت چشمم بکنم. ببین بد نشد خب، ولی یه چیزی هم نشد مثلا کسی ببینه بهم بگه ای وای چجوری این کارو در آوردی. دیدی بعضی دختر آرایش میکنه مثلا میری بهشون میگه وای چیکار کردی چقدر خوشگل شدی فلان، من آرایش بکنم نکنم اصلا هیچ کسی تو حال کسی ازم سوال نپرسید. شما بپرسید. خط چشم از سفورا میزنم، بچه ها عالیه بی نظیره. ببین اینقدر اندازش اگه خواستین بریم بگیرین، رنگ های مختلفشه، آبیش هم دارم خیلی خوبه، ضد آب نمیریزه، عالی. روز بکشم بچه ها، من چشم و ابرو خودم خیلی مشکیه دیگه میبینین. خب اگه بیام خیلی مشکی کاری بکنم قیافم پیر میشه، نمیدونم چرا. یعنی مثلا بعضی ها میبینی خط چش ها اینجوری پهن میکشن از پشت چشماشون و اینا، من اگه اون کار بکنم یعنی یه قیافه عجیب غریب. آقا هی میام درستش کنم، هی میکشم، هی میام درستش کنم، هی میکشم، یکم دیگه ادامه میدادم میرفت تو بغل سرم. میخوام ابروامو درست کنم، این مداد بنفیته، همینجوری هرچیم دیدم رفتم خریدم. آره بنفیته، میزنم ژل ابرو خوش تمام شده، ژل ابرو دیگه میزنم. این زیاد ساچه واو نیست، برای همون بهتون میگم به اجبار دارم میزنم، چون نرفتم بیرون دنبال ژل ابرو باشم. یه بار چیز کردم گفتم که یه تلاشی بکنم یه پیج بزنم برای میکاپ، یک میکاپ هایی میزدم اینقدر بد بود. از یه آقا گیفت ندارن برای یه کاری، حالا صرفا به خاطر یه سری تو اون کار معروف شدن محبوب شدن، دلیل نمیشه که مثلا اگه مام بریم انجامش بدیم مام میتونیم توش معروف محبوب بشیم. اون تلنته. داشتم چند روز پیش پسر نگاه میکردم تو آمریکا، یه مربی خیلی معروف ایرانیه. خب بعد میگفتش که ژنتیک تو ورزش خیلی مهمه، میگفت مثلا نمیشه اصلا ژنتیک رو دینای کنی بگی نه مثلا من خیلی ورزش میکنم، میگفت ژنتیک مهمه، نمیتونی خودتو گول بزنی، اگه داشته باشی میتونی خیلی موفق، یعنی دستت از خیلی ها جلوتره دیگه. عدالت خدا این بوده دیگه، به سری داده به سری نداره، ولی خود نداشته باشی به پاره بشی که برسی. حالا جریان گیفت هم همینه، به نظر من آدمی تو زندگیش گیفت داره، مثلا یکی گیفت زبان داره. بذاریم وسط اینو بهتون بگم بچه ها، کانتور فنتی خیلی خوبه، سالها دارم تموم نشده، این راضی هم داشت. داشتم اینو میگفتم، هر کی نظرم تو زندگی یه گیفتی داره، مثلا یکی که گیفت زبان داره خب میبینی سریع یاد میگیره، یعنی مثلا یه بار یه چیزی به گوشش میخوره این یاد میگیره. خب این اگه بره معلم زبان بشه قطعا میتونه آدم موفقی بشه. یا مثلا یکی مثلا یه گیفت موسیقی داره، یکی مثلا گیفت نمیدونم مثلا درس خوندن داره، هر کی تو دنیا یه گیفت داره. برای همون اگه هر کسی بتونه مثلا خانواده خودش بتونه مثلا شناسایی کنه این گیفت ها چیه، بعد بره مثلا در جهت همون
قدم ورداره به نظر خیلی موفق تر میشه تا اینکه به زور بخواد. ببین در نهایت هر کاری رو بذاری پشتش به سرانجام میرسه، واقعا نمیشه اینو انکار کنی. ولی خب کاری که توش مثلا یه چه میدونم مثلا خلاقیت داری، توش استعدادی داری، خیلی سریع تر جواب میرسه تا این کارا. برای همونه که آقا اگه ندارین به سری چیزا وقت خودتون تلف نکنید. من خدا رو شکر که اصلا وقتی نذاشتم، یعنی اصلا اون جزء کاری که تو زندگیم کردم هیچ وقت به کسی نمیگم، چون یه مدت خیلی کوتاه بنده اصلا چند تا میکاپ گذاشتم پشتش. اتفاقا خیلی هم همه ساپورت هم میکردم اونجا، اول اینستا بود، بعد مثلا همه میمدن خودی نشون میدادن و اینا، همه خیلی ساپورتیو بودن. اتفاقا همه خیلی ساپورت کردن، گفت وای خیلی خوبه، حالا یه چیزای در بود اون خدا شاهده. ولی من مثلا گفتم نه نمیخوام دوست ندارم، این کاری نیستش که من خوشم بیاد، برای همون نکردم. خدا رو شکر نکردم. خب آقا بریم سراغ ریمل. من ریمل این تلسکوپیک اورالو میزنم الان، میخوام موجامو فر کنم. آقا من نیم ساعت دیگه دوستم میاد، بعد هنوز در حال حرف زدنم. یه داستان باحال الان یاد آمد که بهتون میگم در مورد ترکا، که حالا اگر خواستی مهاجرت کنیم به ترکیه یا کلن اومد اینجا مسافرتی یه چیزی دیدیم برگوتون نرید. چون زنهای ترک کلن خیلی اکثرن، همشون نه، اکثرشون خیلی عجیب غریب سادن، یعنی درگیر یه سری مسائلی که ایرانی ها از خیلی وقت پیش بودن اینا نشدن. مثلا میگم اینا تا همین چند سال پیش اصلا هیچ درکی از کاشت ناخون، کاشت موجه، مخصوصا عملای زیبایی و اینا اصلا هیچی نداشتن. تازه داری میبینی که مثلا یه سریاشون میرن مثلا موجه میذارن، عمل میکن، ژل میزنن. بعد چون خیلی براشون تازه، مثلا تازه وقتی ایرانی چیزایی اومده بود همه میرفتن خیلی اگزاجره کار میکردن، اینا هم دقیقا همین مدلی هم. یعنی مثلا ژلایی که به لبشون میزنن مثل ژلایی که مثلا 100 قرن پیش ایرانی ها میزدن، دختر پلنگا اینجوری گنده، یا مثلا صورتاشون مثلا خیلی تابلو تزریقی و اینا، الان اونجور شدن. بعد ما هر موقع که میخوایم مثلا بریم بیرون، من اوایل که اومده بودیم اینجا خیلی استرس داشتم، وای پرفکت نمیدونم موجه بذار فلان کن. بعد میرفتیم مثلا میخواستیم بریم جای خفن خب دختر ترکه، باز فاتحش رو خوندم، دختر ترکه با شلوار جین و تیشرت میومد. ببین یعنی اصلا مغزت سوت میکشید که مثلا تو چطور تونستی، ولی اصلا میومد، اصلا براشون مهم نیست. بعد مثلا بهتون نمیگم آدم بدبختی، یعنی واقعا مثلا آدم پولدار، مثلا اگه تیشرت مارکه، اگه مثلا شلوار جینه خوبیه، پولداراشون بچه دارم صحبت میکنم، ولی خیلی معمولی. بعد تو از کجا میتونی بفهمی اینا خیلی مایه دارن؟ از جایی که مثلا کم کم ماشیناشون رو میکنن، شغلاشون رو میگن، میری خونه ها رو میبینی اصلا برگاد میریزه، از اونجا ها میفهمی. ولی در حالت معمولی اگه بیرون ببینیشون فکر میکنی مثلا چه میدونم بنده خدا کارگر جایی هن. اینقدر تباه. مداد لب از گلدن روز میخوام بزنم، بی نظیر. اگه تا حالا از گلدن روز چیز نخریدین حتما به پیشنهاد من بریم بخرین، پشیمون نمیشین. از اینه که دارم الان بهتون نشون میدم، اونایی که بهتون معرفی میکنم بچه خیلی راضیم. من چیزی که مثلا راضیم و هی میرم شارژ میکنم میگیرم، عوضش هم نمیخوام، حوصله‌ام ندارم هی اینو بخرم اونو بخرم. برای همون اگه چیزی میبینین که مثلا بهتون میگم، واقعا بدونین که خیلی هی زمان گذاشتم، رفتم گشتم پیدا کردم و اینا، هم قیمتی خیلی خوبه، همین که جنساش خوبه. این مثلا الان تینت پاستله، آره دیگه، آره تینت پاستله که اینم توی ویدیو اومدم بهتون نشون دادم، ولی خب اونجا وقت نشد که براتون تستش کنم، بود دستم زدم که نورم بد بود اصلا مشخص نمیشه. الان احساس میکنم که اونقدی که اینجا من دارم قرمز میبینم اصلا اینجا مشخص نمیشه، نه به خاطر نوره یا نه. ولی خیلی خوبه، موندگاریش و اینا همه چی عالیه، قیمتش هم خیلی خوبه. آقا رنگ خط لبو ببین، بی‌نظیر، انقدر نرم خوبه که حد نداره. یکم اینجا رو من پررنگ کنم، خطه لبو یکم پررنگ کنم، های اینجوری قلوه نشون میده. علکی مثلا لبامو یه بار رفتم ژل زدم، بعد چند ماه پیش خیلی ویر داشتم که دوباره برم بزنم، خدا رو شکر نزدم. با یه چیز تو جاشه من همینجا به شما بگم،
بچه ژل رو دیگه همه تو صورتمون داریم، یعنی فکر کنم کسی روی این کره زمین نیستش که الان یه سی سی ژل تو صورتش نه. حتی چرا اصلا هم شوخی میکنم، ولی خب اکثرا زدین دیگه. خب ژل داستانش اینه، یه بار میری میزنی خیلی خوبه، خب دو بار میری میزنی بهتر میشه، از دفعه سوم به اون بر واقعا نیاز نداری، اما دیگه چون هی رفتی زدی احساس میکنی که بیشتر لازم داری. خب بعد اینو هی میزنی این پوست کش میاره، خب و از طرفی خب این میره دیگه، اصلا بهت میگن ژل رو باید بیا هر چند وقت بار تمدید کنی، به خاطر اینکه اون ژل که مادام العمر نیست دیگه، اون میره، این پوست هی میریزه، نمیدونم پیر میشه فلان میشه اینجور داستانا. بعد این ژلا که داره جذب میشه اون پوست آلردی گشاد شده به نظر من، یعنی خیلی چیز لاجیکیه که من با خودم همیشه فکر میکنم، اون پوستی که اون زیر گشاد شد، این رو گشاد شده، بعد اون ژلا داره جذب میشه، این پوسته میمونه همینجوری. بعد میبینی بعد یه مدل اینایی که مثلا خیلی ژلا اینا دارن صورتشون آویزون میشه، در مورد مدل‌ها خیلی میتونی نگاه کنین، مثلا پوستشون خیلی آویزون و بد میشه، اون به خاطر همین داستان ژلای زیاده. مثلا اگه رفتین یه کوچولو زدین الان قشنگ شده دیگه نزنین دیگه، حالا فکر نکن او الان مثلا اگه بیشترش کنم بهتر میشه، تو بیشتر هیچ جوابی نیست. میخوام از این برانزره بزنم دیگه، همه تون میشناسنش دیگه، نه اون بنفیت اصلا نیازی به معرفی نداره. داشتم برای خودم میگفتم که من رفتم اینجا پیش دکتر روسه لبامو ژل زدم، بعد گفتش که باید حتما یه دونه ترمیم بیا، یه ترمیم دیگه هم رفتم، حالا ترمیم رفتم الانم اوکی، هیچ مشکلی ندارم، چند وقت پیش ویر سگ که من برم دوباره مثلا اینو ژل بزنم، بابا بشین سر جات چیه بزنم یکم از این چیزی که هست لذت ببر دیگه، هی هر کاری میرم میکنم با خودم، اما من ورزش میکنم میخوام این عکس جایی بذارم، نه این الان خوب نیست باید بهترش کنم، نمیدونم میری ژل میزنی هی تو فکرش نه این الان خوب، بابا بشینیم سر جامون دیگه، همش خوبه دیگه، از این بهتر نمیشه، باید یکم بشینیم لذت ببرین از این کارا که انجام دادین. برای همون اگه زدین و چیزه تو فکرتون بکنین نزنین. آقا من به عمرم تو این ناحیه از دماغم جوش نداشتم، به خدا دارم بهتون جدی میگم، من به عمرم تو اون ناحیه جوش نزد، امشب یه جوشی زده از اونه که دست میزنی مثلا میخوای بزنی یکی رو، اینقدر درد میکنه که حد نداره. آچه من برم موهامو درست کنم، لباسمو بپوشم، میام آخرین ویدیو رو براتون میگیرم. آقا من چجوری میتونم لباسو به شما نشون بدم؟ اینجا که فقط از گردن به بالا میفته، چیکار کنیم بقیه لباسو شما ببینین که چقدر لباس نازه؟ ببین اینجاهاش چیزه ها، اینجاهاش اینجوری لوسه. دوباره مجبورین در حین دیدن این ویدیو صدای نکره منو بشنوید، بگو چرا؟ به خاطر اینکه اگه موزیک این ویدیو پخش بشه یوتیوب هر روز برای من پیام میده که تو قانون کپی رایت ما رو رعایت نکردی، چرا اینطوری میکنی، بهت پول نمیدیم، برو اون تو با قرینا. به همون خاطر که مجبورم روی این رقص زیبا برای شما لب بزنم و صحبت کنم. همونطور که میبینید یا آقا پسر گل اون جلو واسطاده بود و برامون یک رقص خیلی نایس میکرد که موو هایی که انجام میداد و حرکات که میکرد خیلی خفن بود، در حدی که من نمیتونم بدنم اونجوری تکون بدم و اون کار رو بکنم، اما نمیدونم که اون چطوری داشت این کار رو انجام میداد، اما بدونین که خیلی خفنه و جزو بهترین رقاصای این میهان است. بعدش واقعا تلاش کردم که خودم براتون بیام جلو دوربین یکم قرش بدم دلتون باز شه و اینا، ولی از اونجایی که تمام چراغا رو خاموش کرده بودن شما فقط یک روحی از منو میبینین که داره اونجا تکون میده، اما میتونین مطمئن باشین که کسی که توی تصویر منم، آهنگی که پلی میشد خیلی خفن بود، امیدوارم که زیر صدای من آهنگو بشنوین و من آروم حرف میزنم که صدا رو شما بشنوین و ببینین چه دیگه. خلاصش کنم براتون که تا ساعت 12 یه کلی رقصیدیم و خودمون رو پاره کردیم و انقدر جیغ زدیم که دیگه صدامون در نمیومد و میز بغلی انقدر شامپاین سفارش داد که من کل شب داشتم فکر می‌کردم این چقدر میخواد پول میز بده و شب ما به پایان رسید. در انتها هم یک دونه از این ویدیوهای لوس دوباره براتون گذاشتم که بگم مرسی که ویدیوهای من تو اینجا نگاه کردین، ممنون میشم که کانال من سابسکرایب کنیم. بوس به کله همتون، فعلاً.